اعلام نامزد وزارت دفاع از سوی رئیس جمهور غنی. می خواهم اعلام کنم که آقای استانکزای وزیر دفاع آینده ما خواهد بود. فروش مواد مخدر بدون هراس در قلب پایتخت. و تاکید معاون ریاست اجرایه از نهایی نبودن تفاهم نامه با ISI. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و شبتان بخیر. امروز پنج شنبه 31 سال 1394 خورشیدی است که برابر می شود با 21 ماه مه سال 2015 میلادی. و مجموعه خبری این ساعت با من شیبا پریسا ابراهیمی، خوش آمدید. مشروع خبرهای این ساعت: رئیس جمهور غنی و طالبان هشدار می‌دهد که با ادامه جنگ نباید انتظار دریافت گل از سوی دولت افغانستان را داشته باشند، بلکه این گروه با پاسخ قوی نظامیان افغان روبرو خواهند بود. آقای غنی هدف جنگ طالبان را امتیازگیری خوانده، تاکید دارد که نیروهای امنیتی کشور پیروز جنگ جاری‌اند و هیچ کس نباید فکر سقوط نظام کنونی و یا بخشی از کشور را داشته باشد. و همچنان معصوم استانکزای رئیس دارالانشای شورای عالی صلح را به عنوان وزیر آینده دفاع ملی اعلام کرد. فواد ناصری جزئیات می‌دهد. رئیس جمهور غنی در 16 نشست گروه بین المللی تماس که روز پنجشنبه در کابل با حضور نمایندگان 50 کشور جهان و سازمان‌های بین المللی برگزار شده گفته است، القاعده و داعش برای تضعیف دولت‌ها در تمام جهان همدست شدند. با باور وی، افغانستان می تواند بستر خوبی برای زدودن توریسم باشد. ما در واقع صلح دو جانبه می خواهیم، صلح میان افغانستان و پاکستان و صلح با مخالفان. پاکستان نیز معترف است که در گذشته یک وضعیت جنگ نااعلام شده میان دو کشور وجود داشت. طالبان با ادامه جنگ باید بدانند که گل برای آنها راه‌اند نخواهد شد، بلکه پاسخ قوی از سوی ما دریافت خواهند کرد. رئیس جمهور کشور در کنار تلاش‌ها برای ریشه‌کن ساختن توریسم بر گسترش همکاری‌های بازرگانی نیز تاکید دارد. او می‌گوید جنگ جاری افغانستان علیه تفنگداران بین‌المللی نبوده، بل هدف آن بازداشتن کشور برای دستیابی به اهدافش است. وی همچنان سقوط شهرها به دست طالبان در این فصل جنگ را خیال بیش نمی‌داند. ما هیچگاه اجازه نمی دهیم که از خاک ما علیه کشور دیگر استفاده شود و توقع عین برخورد را از کشورهای دیگر نیز داریم. ما بدون شک و تردید پیروز جنگ هستیم و هیچ کس نباید فکر سقوط نظام افغانستان را داشته باشد. آقای غنی همچنان معصوم استانکزای رئیس دارالانشای شورای عالی صلح را وزیر آینده دفاع ملی کشور اعلام کرد. می خواهم اعلام کنم که آقای استانکزای وزیر دفاع آینده ما خواهد بود و برای شان نوروزوی موفقیت می کنم. در نظرهای متفاوت از شخصیت‌های بزرگ افغانستان در این مسئله وجود دارد و من عرض کردم که به هر اندازه‌ای که یک قضیه خصوصا در وزارت دفاع که تمامیت ارضی افغانستان و حاکمیت ملی را باید دفاع بکنه، به هر اندازه‌ای که وفاق ملی سرش بیشتر باشه به ما اندازه موثرتر است. رئیس جمهور غنی میگوید در همکاری با رئیس اجرایه توانسته است 20 میلیون دلار را به گونه مستقیم و صدها میلیون دلار دیگر را به گونه غیر مستقیم برای آینده افغانستان هزینه کنند. اما با باور وی دیگر زمان دادن نان رایگان به افغانها گذشته و باید علیه مافیای زمین، قاچاقچیان مواد مخدر و آنانی که میلیون ها دلار را دزدیدند مبارزه کرد.
هروئین، پودر، چرس و سایر مواد مخدر در شهر کابل به گونه آزادانه به فروش می رسد. یافته های آریانا نیوز نشان می دهد که فروشندگان مواد مخدر در بخشای از پایتخت بدون هراس از نیروهای امنیتی این مواد را در اختیار معتادان قرار می دهند. در همین حال وزارت امور داخله با آنکه فروش این مواد را رد نمی کند، اما بر پیگیری فروشندگان آن تاکید می ورزد. در این گزارش چگونگی فروش مواد مخدر و دستیابی معتادان به آن به تحقیق گرفته شده است. نخستین گزارش پژوهشی در پیوند به فروش مواد مخدر به گونه آزادانه در پایتخت کابل. نخستین هدفمان منطقه حوضی پنجم کابل. اینان معتاد به مواد مخدرند، اما یکی از آنها فروشنده آن است. به من باور نمی کند که معتاد باشم. از این رو بهانه می آورم که برای یکی از بستگانم آن را خریداری می کنم. سرانجام به قیمت 50 افغانی برایم یک بوری پودر را می فروشد بدون آن که از کسی حراس داشته باشد. بودن با این مرد بدور از خطر هم نیست، زیرا او چاقو دارد و با برچه مجهز است. ورگاهی برمان شک کند هم لوقت خواهد شد. حالی آرم روز چند هم بفروش هستا؟ نه همین تو که حالا میره دشش را میره دشه لک، دو لک، نیم لک هم چاقو چرس را میکنه، هم پودر، هم شیشه. و این بسیار تکان دهنده. میگوید قاچاق بران مواد مخدر را توسط شرمگاه زنان خود به کابل انتقال می نهند و به فروش می رسانند. زنایشان فامیلی می رد می آرند هر یکی رو بوره چه کنه؟ منطقه حوضی چهارم شهر کابل، شاهرارا، دهن باغ، یکی از مکانهای اصلی که مواد مخدر با گونه عمده و پرچون به فروش می رسد. وقت تصویر بردارم من را تعقیب می کند، به طرف گیر می ماند. بان هم به دنبالم می آید. اما وقت نزدیک محل اصلی می رسد، به افراد مسلح غیر قانونی بر می خورد که ناگزیر دست از تصویر برداری بر می دارد. اما ساعت بعد بار دیگر به محل بر می گردم و از خانه‌ای که مواد را خریداری کردم تصویر برداری می کنیم. در بسیاری از مناطق کابل شما میتونید به گونه آزادانه مواد مخدر را به دست بیارید. من یک معتاد هم نیستم، اما میتونم به سادگی مواد مخدر را به دست آوردم. یک قرص شک شما میبینید در پیشروی سیلو در بدل 50 افغانی، و وقتی شما میخواین از او که بیشتر را بخرید در برابر 1.5 افغانی که ما از دهن باغ این را خریداری کردیم و هر کسی میتونه آزادانه خریداری بکنه. گفته میشه که پلیس هم با اینا دست دارن. مکانهای فروش مواد مخدر در اینجا خلاصه نمی شود. حتی در چند متری خانه عبدالله عبدالله، رئیس اجرایی حکومت، این مواد به دور از حراس نیروهای امنیتی به فروش می رسد. خوب است. خوب پای خودت هستی؟ نه تو تا چه هستی؟ نه یه بچش که هم خوبش هست؟ خوبش دونم زد. این کجایی؟ چرا خواهد شد؟ این؟ گرد و دوش هست؟ در این خوراک فروشی روزانه ده ها هزار افغانی برای خرید چرس تبادله می شود. از خرد تا بزرگ این محله این فروشنده را به خوبی می شناسند. سرانجام اینجا حوزه اول پلیس. در چند کیلومتری کاخ ریاست جمهوری، اقامتگاه و دفتر رئیس جمهور غنی. این مرد به ظاهر تل فروش است، اما به اندازه یک لیتر تل برای فروش ندارد، زیرا پشت پرده مواد مخدر مفروشد. میگوید روزانه هزاران افغانی درآمد دارد. کمک بلنگ بزن، من از گوش مشکل دارم. تو مرد قیلی هست بیا بخونم. حالی را چند گفتی من نکنم؟ خب برای 60 رو پس هیست هم. چند میتی سنم؟ سنم پرم اخری ما یکی دویش 10,000 میخریم. کلویش 10,000 هست؟ مثل اینجا ده ها مکان دیگری در شهر کابل است که هیروئین و پودر مفروشند. گفته می شود به نهادهای کشفی نیز رشوه می دهد.
به باور آگاهان این کار فعالیت‌های پلیس و نهادهای کشفی و مواد مخدر را در افغانستان زیر سوال می‌برد. این هم نمونه دیگه از فروش مواد مخدر به گونه آزادانه در کابل و اینجا هم شاید فاصله بسیار اندک با قمندانی امنیت با مکان‌های حکومتی و دولتی دارد که آزادانه نه تنها چرس بلکه هر مواد مخدر را که شما بخواین به گونه آزادانه به فروش می‌رسد. متاسفانه هنوز هم شبکه‌ها و این افراد هنوز هم هستند. ما تلاش میکنیم که آن را بازداشت بکنیم. یه وظیفه پلیس ملی افغانستان است. پرسش اینجاست وقتی در پایتخت افغانستان وضعیت این گونه است، شهرهای دیگر کشور چی وضعیت خواهد داشت؟ خبرها از داخل کشور ادامه دارد اما پس از وقفه کوتاه. بدون این خبرها خوش آمدید. پاکستان در مرحله نیست که با او تفاهم نامه اطلاعاتی داشت. محمد محقق معاون دوم ریاست اجرایی ضمن بیان این مطلب میگوید قرار است سران جهادی شام پنجشنبه با رئیس جمهور پیشین در ارگ جمع شوند و روی این تفاهم نامه گپ بزنند. آقای محقق با مردم افغانستان اطمینان میدهد که هنوز این تفاهم نامه رسمی نیست و فقط نشانی شده از سوی دو معاون امنیت هر دو کشور است و ملاحظاتی را خواهند داشت. از سوی هم برخی از حقوقدانان میگویند پارلمان افغانستان طبق ماده 4 قانون اساسی صلاحیت لغو این تفاهمنامه را دارند. فرهناز فروتن جزئیات می‌دهد. محمد محقق در مصاحبه ویژه با آریانا نیوز میگوید پاکستان در دو مرحله گفتگوها با افغانستان ناکام مانده است. او نتوانست طالبان را به میز مذاکره حاضر کند و نتوانست جلو جنگ بهاری طالبان را بگیرد، بل این جنگ شدت بیشتری نیز یافته است. او میگوید روابط پاکستان و افغانستان در مرحله نیست که تفاهم‌نامه اطلاعاتی و استخباراتی داشته باشند. هنوز هم برادران پاکستانی تمام آنچه که در این مرحله لازم بود برآورده نساخته، یعنی که عمده ترینش هم کشاندن طالبا به میز مذاکره و همچنین قطع جنگ های بهاری. فلازا مرحله سوم که مرحله همکاری و دست به دست هم دادن و مسائل مشترک باشه، اینا مرحلهش تا هنوز نرسیده و این توافقنامه‌ای که تنظیم شده البته ما ایرا تانوز امضا شده نمیدونم. آقای محقق میگوید هنوز چیز رسمی به این نام وجود ندارد. امضای رؤسای سازمان های اطلاعاتی هنوز باقی مانده است و حتی رئیس جمهورم به شکل درست از این تفاهم نامه واقف نبوده است. بزرگای مملکت سرزی اعتراض گرفتن. خب همچنان که شنیدین شما رئیس اجرایی اعتراض گرفت، رئیس جمهورم به این مسئله یعنی برش درست تفهیم نشده بود. اونا امروز جلسه سران جهادی و سیاسی افغانستان دارن در اونجا بحث میشه. پارلمان افغانستان طبق قانون قدرت لغو این تفاهم‌نامه را دارد و پس از پارلمان دادگاه عالی افغانستان هم با تفسیر ماده 4 قانون اساسی حق لغو این تفاهم‌نامه را در صورت خواست حکومت پیدا میکند. یک دلیلش ایست که ماده 4 قانون اساسی افغانستان میگه که حاکمیت در افغانستان به ملت تعلق دارد که به طور مستقیم یا غیر مستقیم اعمال میشه این نمایندگی. بران پارلمان افغانستان که نمایندگان مردم افغانستان هستند، به طور غیر مستقیم در واقع اراده مردم افغانستان را اعمال میکنن، میتونن از این طریق هر اقدامی را که حکومت میکنه او را به اعتبار بسازن. از جمله صلاحیت های شورای ملی افغانستان هم یکی است که تایید یا لغو معاهدات و قراردادهایی که دولت افغانستان به او الحاق. چندی از درشت‌ترین تیتر خبرهای افغانستان امضای تفاهم‌نامه بین امنیت ملی کشور و سازمان اطلاعات پاکستان آیسای است. این تفاهم‌نامه از سوی رؤسای پیشین امنیت ملی ننگین خوانده شده و رئیس کنونی امنیت ملی نارضایتیش را از این تفاهم‌نامه اعلام کرده است. در رویداد ترافیکی در مرکز ولایت سرپل امروز 6 تن جان باخته و 27 تن دیگر جراحت برداشتند. سید نقیب‌الله درمان عامل اپراسیون فرماندهی پلیس سرپل میگوید یک موتر نوع باز روسی و یک موترسایکل در روستای چهارباغ که به طرف شیرم‌ها در حرکت بودند با هم تصادم کردند. راننده موتر از محل رویداد فرار کرده است. از سر چپ شدن یک رده موتر واز نو ماس واس که از استقامت ما
مرکز ولایت سرپل به طرف شیرمها میره، در مسیر را در منطقه چارباغ با یک رادار موتورسیکل تصادم میکنه، در نتیجه جمله 33 نفر فوت و جراحت داره که از جمله سه طبقه اوناس فوت کرده و به شمول سه طبقه و متباقی اطفال و خانم و راکبین موتر زخمی هستند. شماره از باشندگان ولسوالی چاه آب ولایت تخار با ایجاد شورای مردمی از حکومت میخواهند به مشکلات این ولسوالی رسیدگی کند. آنان نبود درمانگاه، جاده های قیر و مکتب را از چالش های جدی میخوانند که باشندگان چاه آب با آن مواجهند. تعداد نخبگان و متنفذین چاه آبی مقیم کابل تصمیم گرفتند تا شورای اجتماعی شهروندان ولسوالی چاه‌آب را در کابل هسته‌گذاری نمایند و از این طریق فعالیت‌های قانونمند و منسجم را به منظور ایفای نقش مؤثر و کسب اهداف مشروع در جهت فراهم‌آوری سهولت‌های لازم و ارتقای سطح رفاه اجتماعی برای همشهریان خویش انجام دهند. نسبت تراکم خبرهای داخلی، خبرهای خارجی از نشر باز ماند، اما تا لحظات بعد بیننده رویدادهای اقتصادی باشید. فابریکه‌های داخلی تولید آهن با پالیسی کشنده کشورهای خارجی مواجه است. اتحادیه صنعتکاران میگوید کشورهای خارجی به خاطر رکود تولیدات داخلی کالاهایشان را به قیمت نازل صادر میکنند. این اتحادیه از دولت میخواهد که تعرفه گمرکی این کالاها را بلند ببرد. در عین زمان وزارت تجارت و صنایع حمایتش را از تولیدات داخلی اعلام کرده است. در حال حاضر در کابل، هرات، بلخ و برخی ولایت‌های دیگر 14 فابریکه ذوب آهن وجود دارد. قرار است تا پایان سال روان 10 فابریکه دیگر نیز ایجاد شود. در این بخش از سوی سرمایه‌گذاران داخلی حدود 650 میلیون دلار سرمایه‌گذاری شده است. اکنون سرمایه‌گذاران می‌گویند در نتیجه رقابت ناسالم کشورهای همسایه این فابریکه‌ها در حال سقوطند. ممکن است که اینا دیگه در حالت کاملا و شکستگی قرار بگیره. امیدوار هستیم که هر چی عاجل‌تر دولت افغانستان سه تا چالش اصلی که صد راه صنایع ذوب آهن در افغانستان هست، یک موضوع تعرفه های اجناس وارداتی داغمجات است که متاسفانه به طور سرسام‌آور از افغانستان خارج میشه به شکل قاچاق، موضوع برق است که یک برق ثابت و پایدار را دولت پلان داشته باشه. وزارت تجارت و صنایع نیز میگوید بر اساس فرمان رئیس جمهور به حمایت از تولیدات داخلی متحد است. در هر 24 ساعت از 500 تا 600 تن آهن در کشور تولید می شود. ایجاد اتحادیه صنعتکاران میگوید با فعال شدن 10 فابریکه دیگر رقم تولید در هر 24 ساعت به 2500 تن افزایش خواهد یافت که 70% نیازمندی های بازارهای داخلی را مرفوع می سازد. و حالا هم توجه کنیم به نرخ اسعار خارجی در بدل پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار آمریکایی 60 افغانی و 40 پول، یک یورو 67 افغانی و 20 پول، یک پوند انگلیسی 93 افغانی، یک درهم امارات 16 افغانی و 60 پول، 1000 تومان ایرانی 18 افغانی و 10 پول و 1000 کلدار پاکستانی 581 افغانی. همکارم احمد زبیر حبیب‌زاده برای ارائه رویدادهای ورزشی با ماست. خوش آمدی زبیر. تشکر. سلام خدمت خودت و تمامی بیننده ها. خبرهای ورزشی را هم پس از وقفه کوتاه دنبال میکنیم. اساس مشکلات به وجود آمده در بدنه ورزش افغانستان مشخص شد. مسئولان دخالت افراد غیر مسئول، موجودیت اساسنامه قدیمی و جداسازی کمیته ملی المپیک و تربیت بدنی را اساس تنش‌های به وجود آمده در ورزش افغانستان بیان کردند.
پس از حکم ریاست جمهوری در 19 اوت 1393 مبنی بر تشکیل هیئت خطیاب برای بررسی دوسیه‌های فساد در ورزش افغانستان و ریشه‌یابی مشکلات ورزش، مسئولین هیئت خطیاب از تکمیل گزارشات و ارائه راهکارهای مناسب برای رئیس جمهور خبر دادند. مسئولین میگویند دوسیه بررسی‌های هیئت خطیاب 26 حمل روی میز رئیس جمهور مانده شده و همه منتظر تصمیم نهایی از سوی ایشان هستند. کی ختم شد کارها؟ در ختم ماه حمل. اعضای هیئت قدیاب میگویند بررسی‌هایشان نشان می‌دهد دخالت افراد غیر مسئول در ورزش افغانستان یکی از اساسات مشکلزا در بدنه ورزش کشور میباشد. بعضی موارد که هست، مداخلات هم هست، این هم نگفته نمی‌مانه. مرادی همچنین قدیمی بودن اساسنامه ریاست تربیت بدنی را دیگر ریشه معضلات موجود در ورزش افغانستان عنوان کرد و گفت ریاست تربیت بدنی از مقرره استفاده میکنه که در سال 1366 تصویب شده و نشر شده. بله، خیلی بد و نیازمندی ها و ضرورت های امروز جامعه ورزشی را جوابگو نیست. کارشناسان ورزشی سرآغاز به وجود آمدن مشکلات در بدنه ورزش افغانستان را جداسازی المپیک و تربیت بدنی به عنوان دو نهاد مستقل می‌دانند. این مقطع زمانی جدا کردن این ارگان از بدنه تربیت بدنی خیلی اشتباه بوده، به خاطر از اینکه ما به اون سطح نرسیم. منوز اقتصاد کشور ما به اون سطح نرسیم که با المپیک هم اینا کمک بکنه، چون المپیک یک نهاد غیر دولتی است و تربیت بدنی یک نهاد دولتی است. حال همه منتظر این با گذشت 35 روز از تکمیل دوسیه ها از سوی هیئت خطیاب و ارائه آن به رئیس جمهور، انتظارها کی به پایان خواهد رسید و ورزش افغانستان چگونه سر و سامان خواهد گرفت؟ وضعیت هوا را همکارم تقدیمتون میکند. سلام و وقتتان بخیر بیننده های عزیز. حال هم توجه کنید به پیشگویی وضعیت آب و هوای کابل و چند شهر دیگر کشور که بازم به اساس درجه سانتیگراد پیش بینی گرده. تا چند روز گذشته بازم در کابل و یک تعداد از ولایت های دیگر هوا گرم و معتدل گرده. اینکه فردا بازم در کابل چگونه خواهد بود با هم میبینیم. فردا کابل نیما آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 27، پایین‌ترین 15 درجه و نسبت به روز گذشته تغییرات خیلی اندکی کرده. بازم هوا در کابل معتدل خواهد بود. حال هم ولایت هرات. فردا ولایت هرات آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 31، پایین‌ترین 16 درجه و تغییرات خیلی اندک نسبت به روزهای قبل آمده. بازم هرات هوای گرمی خواهد داشت. نوبت می‌رسد به شهر مزار شریف. فردا شهر مزار شریف هم آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 33، پایین‌ترین 20 درجه و نسبت به ولایت هرات شهر مزار شریف شاهد هوای گرم‌تری خواهد بود. حال هم شهر جلال آباد که تای چند روز گذشته هم هوای گرمی داشت، فردا بازم جلال آباد آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 40، پایین‌ترین 25 درجه و نسبت به روزهای قبل تغییرات زیادی آمده. بازم شهر جلال آباد هوای گرم‌تری خواهد داشت. حال هم ولایت قندهار، فردا قندهار هم آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین 20 درجه و پس از شهر جلال آباد ولایت قندهار اکثرا هوای گرمی می‌داشته باشد و فردا بازم هوایش گرم خواهد بود. در اخیر هم ولایت غزنی، فردا غزنی نیما آفتابی خواهد بود. بلندترین درجه حرارت 28، پایین‌ترین 12 درجه و نسبت به ولایت‌های دیگر شاهد هوای معتدل تری خواهد بود. بیننده‌های عزیز، این بود پیشگویی وضعیت آب و هوا. از توجهتان سپاس و شبتان خوش. برای دریافت تازه‌ترین خبرهای افغانستان و جهان و جزئیات بیشتر همین رویدادها به صفحه اینترنتی www.aryananews.af مراجعه کنید.